सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां اینو ببین خودت چک کن تو موفق شدی. اگه اینقدر نگران درست بودی پس اون دوتا واحد رو پاس میکردی. مگه میخوای 24 ساعته درس بخونی؟ چی شده گیتی؟ تو که ناکام نشدی. اما از نظر بابا من همیشه ناکامم. نه بی خیال این گریه و زاری شو گیتی. آوردمت اینجا که خوشحالی تو جشن بگیری، اما تو گریه میکنی. بریم. خدای من، نفیس نگاه کن. گیتی بوده. گیتی اومده منو ببینه. نفیس بعد سالها دخترم اومده بود اینجا که منو ببینه و از شانس بد من توی این خونه نبودم. بیا اینجا بیا. نفیس گیتی اومده بوده. من چرا رفتم سفر؟ باید اینجا میموندم. اون وقت دخترم اینجوری با ناامیدی از اینجا نمیرفت. اون بعد سالها اومده بود که منو ببینه و با چه حسرت و علاقه اومده بوده که مادرشو ببینه. نفیس باشه خودتو ناراحت نکن. ببین رفتن ما الزامی بود واسه همین رفتیم. و اینو ببین اون آدرسش هم نوشته. تو خودت میتونی بری ببینیش. آره تو راست میگی. من خودم میتونم برم و اونو ببینم. پس به راننده بگو ماشینو حاضر کنه. اول به حرفم گوش بده. تو همین الان از یه سفر طولانی برگشتی. من نمیخوام که الان دوباره سفر بری لطفا. اما نفیس من الان میخوام برم ببینمش. میدونم تو چی میخوای. الان من به هیچ وجه نمیتونم سلامتی تو رو به خطر بندازم. چند روزی استراحت کن. خودم بهت قول میدم که من خودم مقدمات سفرتو برای حیدرآباد فراهم میکنم. باشه؟ نفیس لطفاً بشین بیا. من میخوام گیتی آرا رو ببینم. من گیتی آرام. شما کی هستی؟ جهان آرا، مادرت.
بفرمایید. زن داداش برای خاله چایی درست کنم یا آب میوه؟ نه من چیزی نمیخوام. گیتی تو آماده شو، وسایلتم جمع کن، باید با من بیای. اما چطور میتونه بره خواهر؟ چرا نمیتونم ببرمش؟ چون پسرم فعلا خونه نیست، بدون اجازه شوهرش نمیتونه بره. من نمیتونم اینجا بمونم چون دیرم میشه، باید برگردم زودتر. رافع دخترم به داداشت زنگ بزن، بهش بگو سری خودشو برسونه. چشم مامان. لازم نیست خاله. مامانم اومده که منو با خودش ببره و برای رفتن با مامانم من به اجازه کسی نیازی ندارم. در ضمن من نیومدم اینجا که برای همیشه بمونم. یه روز بالاخره باید میرفتم. فقط یه طوفان بود که منو با خودش اینجا آورد. طوفان فقط تباهی میاره، اما بعد از رفتنش میشه دوباره خونه رو ساخت. همینجوری بعد از رفتن منم همه چی درست میشه. واقعا داریم میریم؟ فکر کن اومدنم یه دروغ و رفتنم یه حقیقته. خب این وسط همه چی مثل رویا بود. من از دیدن تو اون خونه خیلی تعجب کردم. توی اون محله کوچیک، توی اون خونه کوچیک با اون پسر کارگر ازدواج کردی. اینجا چه خبره گیتی؟ داستانش خیلی طولانیه مامان. من دیگه نمیخوام تکرارش کنم. تعریف کن. راهمون طولانیه، منم گوش میدم. داستانش فقط طولانی نیست بلکه ناراحت کننده هم هست. و الان که کنار شما فقط میخوام خوشحال باشم. هر طور راحتی دخترم. ما دیگه خیلی فرصت داریم. حسابی با هم حرف میزنیم. شریک غمای هم دیگه میشیم. خوابت میاد؟ نه، آرامش دارم. میدونی چیه گیتی؟ اون چیزی که فکر میکردم در مورد ظاهر تو همونی دقیقا. چاله روی جونت، صورت سفیدت، حتی موهات، همه چی همونطوریه. همونطوری که همیشه فکر میکردم. من مثل شما
بفرمایید. گیتی کجاست؟ داداشون حتما تو اتاقه. تو یه کاری کن، اینو لطفاً بریز تو ظرف و زود بیار. زن داداش امروز رفت. بهادر، من میرم. همراهی من با تو تا همینجا بود. برای دیدن مامانم اومدم بیرون و وسط راه تو به هم برخوردی. مامانم خودش اومد دنبال من. یعنی من دیگه به مقصدم رسیدم. الان موندن توی مسیر حماقت مگه نه؟ و در ضمن من عمدن باهات خداحافظی نکردم و رفتم. نه به این دلیل که مانعم بشی، بلکه به این دلیل که نمیخوام صورت ناراحتتو ببینم. تو همه کار برای من کردی و من خیلی خیلی ازت ممنونم. دعای من اینه که همیشه خوشحال باشی. من نمیخواستم با ظفر ازدواج کنم. بعدش سمیر بهم پیشنهاد داد که با شما در ارتباط باشم. سمیر کیه؟ برادر شوهر عمه فریه. اون منو دوست داشت. و تو؟ منم همینطور. پس چطوری با بهادر ازدواج کردی؟ آخه چرا؟ این شکای بی جای اقبال هم زندگی منو نابود کرد، هم زندگی تو رو. اون بابات اصلاً عوض نشده گیتی. بابا با شما چی کار کرده بود؟ من با نفیس نامزد شده بودم. با رضایت پدر و مادرم خود نفیسم نامزدی و ترتیب داد. همون روزا من دانشگاه ثبت نام کردم و با اقبال توی دانشگاه آشنا شدم. اون خانواده‌شو فرستاد خواستگاری من. خانواده من وقتی پول و ثروت و سطح خانواده‌شو دیدن، منو به عقدش در آوردن. بعد از ازدواج فهمیدم که اون فقط پول و مقام داره. عشق و محبت سرش نمیشه. اصلا نمیفهمه. اقبال فکر میکرد بعد ازدواجمونم من هنوز نفیس رو دوستش دارم و با همین شکا زندگیمون نابود شد. یه روز اون تو رو از من گرفت و منو از خونه انداخت بیرون. با حال پریشون اومدم خونه بابا و بلافاصله برگه های طلاق رو فرستاد. منم طلاق گرفتم. برای دیدن تو بارها به حیدرآباد اومدم اما نذاشتن ببینمت. حتی یک بارم نتونستم ببینمت. من دنبال شما میگشتم. توی ذهنم همش سوال بود و میخواستم بدونم آخه چه اتفاقی افتاده که شما منو ول کردین و رفتین. دیگه ولت نمی کنم و جایی نمیرم. به هیچ وجه ولت نمی کنم.
دختر عزیزم، عزیز دلم. सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां